سلام دوستای نازنین، باز هم به چینل یوتیوب نهان شو خوش آمدید. خب عزیزای دل، همین رقم که به تصویر میبینید امروز تصمیم دارم که بلده شما خوبان اینمی نمونه جالی که شما در تصویر میبینید کمی بلده شما بدوزم تا شما هم یاد بگیرین. خب برای از یک شما یاد بگیرین ما اول یک دانه اینزی خانه بلده شما کوک منم، باز اینی وسط از کوک منم، خانه بندی ازی به همین شکل شده و شما میتونین که در می رقم اول بگیرین خانه بندی زیر کنین. سعی دوستای نازنین بخیش در می شکل خانه بندی شده و بعد از یک خانه بندی زیر کردین منکل زیر کوک مونین. خانه بندی ساده است و راحت کوک میشه، فقط کافیه که شما یک دانه زیر کوک کنین، باز ایشه تشکیل بدین، باز اینمی 4 دانه قلفک جور میشه، باز اینی رو جور بدین، باز ای دیگه خانش جور میشه و این خانه بندی ازی کلن به همین رقم میشه. فقط تنها جایی که مشکله و دوخت از او سخته امو منکل ازیه. خب به هر صورت من بلده شما عزیزان بند میکنم مدوزم و شما نگاه کنین که یاد بگیرین. خب عزیزای دل، حال ما میخواییم که دوخته شروع کنیم و ببینید دوستای نازنین اینجا باید 2 تار اشتش نه و این از اینجا 2 تار میگیریم و 1 دانه میدوزیم. ببینید اینجا 2 تار من چون اینجا هم دخته میشه. خب حال از بالا 1 دانه اضافه میکنیم، باز 1 تار دیگه هم اضافه میکنیم و 1 تار دیگه هم اضافه میکنیم. سعی کنین 4 کوک شد. 1 2 3 4. این حال از بالا برابر میگیریم، از پایین 1 تار کم میکنیم. نه دوستای نازنین این برابر آمد و حال دوباره برمیگردیم. نگاه کنین از اینجا 2 تار میگیریم، دوستای نازنین 2 تار گرفتیم و 1 دانه دوختیم، باز 2 تا دوختیم، 3 تا و باز 4 تا. یعنی دوستای نازنین این هم به همین شکل دوخته شد. خب عزیزای دل، حال ما ادامه زیرم میتوزیم. خب عزیزای دل، دوباره ایری که ما دیزل دوختیم آل ادامه زیره دیزل میدوزیم. 2 تار روی سوزن میگیریم، یکی دوختیم، از بالا 1 تار اضافه میکنیم، از اینجا برابر 2 تا. خب 3 تا، 1 2 تا 3 تا 4 تا، بازی میشه 4 تا و حالی 1 تار کم کرده میریم. ببینید دوستای نازنین اینجا در نهایت امی 2 تار مان که ما اینالی یک قسمت هم بلده شما مدوزم. نگاه کنین قشنگ 2 تار روی سوزن مانده. وقتی حساب کرده بدوزین اصلا از پیش شما اشتباه نمیشه، منطقه تمیز در میه و هیچ مشکلی هم پیش نمیه بلده که کدرین شما. خب عزیزای دل، 1 دانه دیگه مانده او را میدوزیم و بعد از اون شما سعی کنین اینجا وسط ازی 1 دانه خالی میمانه. شما میتونین بعدا از این وسط اگر دل شما خواست نگین بزنین، اگر دل شما نخواست همینطور ساده میتونین بگذارین و استفاده کنین. خب عزیزای دل، حال ما این قسمت بلده شما دوختیم، امیدوارم که یاد گرفته باشین و حال میخواییم که کمی از این هم بدوزیم. خب عزیزای دل، حال ما میخوایم ادامه زیر بدوزیم و میرقیم که شما به تصویر میبینید ما حال میخوایم که اینی گوله در یک قسمت بندازیم. خب نگاه کنین شما از اینجا حساب کنین 1 2 3 4 تا. باش تصویر این ورتر بیارم. 1 2 3 4 تا میگیریم و 1 2 3 4 تا روی سوزن گرفته میشه. خب نگاه کنین شما
1 2 3 4. خب اینالی 4 تا روی سوزن میگیریم که ای در وسط قرار میگیره و یک دانه میدوزیم. 2 تا 3 تا 4 تا. نگاه کنین 1 کوک 2 کوک 3 کوک 4 کوک. 4 کوک میشه. و حال میایم از اینجا 1 2 3 تا موریم بالا. ببینید دوستای نازنین 1 2 3 تا. مشکم این کوک مشغول شد. خب اینا یک دانه کم میکنیم. 1 2 و این هم 3 تا. 1 کوک 2 کوک 3 کوک 4 کوک. خب از اینجا حساب میکنیم 1 2 3. اینا اینجا درسته. اینا 1 2 3. اینجا شرم اینی 1 2 3. خب این به همین شکل در آمد. حال ما این طرف از زیر میدوزیم. کرگاه به چرخ بدی. نه 2 تا روی سیزو میگیریم. خب عزیزای دل حال ادامه از زیر هم میدوزیم. نه سعی کنین اینجا هم 4 کوک شد. 1 2 3 4. چقدر هوا خوب روشنی شد. خب حال دوباره ما میایم. سعی کنین دوستای نازنین ما اینی قسمت از زیر دوختیم. حالا میایم دوباره اینی قسمت میدوزیم. باز این قسمت باز این قسمت. این کلن 4 تا بلگک بگم شاخک بگم دوخته میشه. خب این قسمتش من کمی تیز تیز میدوزم که شما یاد بگیرین. خب عزیزای دل این دیگه نیاز به توضیح نداره و شما فقط نگاه کنین که یاد بگیرین. 1 تار 2 تار 3 تار میگیریم و این قسمت هم 4 تار بله سوزو میگیریم و یک دانه میدوزیم. خب اینجاش 4 کوگه میشه. 2 و حالی بر میگردیم. اینه دوستای نازنین یکی دوختیم و یک دیگه هم دوختیم و اینالی این قسمت از زیرم میدوزیم. خب کوگازی و قدر سخت نیست، ساده، فقط کافیه که از سرش مندرک شنه و بعد از راحت میتونین که بدوزین. این دوستای نازنین یکی دوخته شد، 2 تا 3 تا 3 تا دوخته شد و حال ما میخوایم که چهارمی را بدوزیم.
خب عزیزای دل، اینمی یک شاخک از این منده او را ما بلده شما کوک منم و بعد از او دیگه دخت از این خلاصه. اینه دوستای نازنین، یک گول از این به همین شکل دخته میشه. با شما اینجی در تصویر سعی کنید. اینه ما فقط این یک گل دختیم. باز در سر از این گل دوباره اینی گل انداخته میشه، باز در سر از این گل اینی گل انداخته میشه، باز از اینجا دوباره بیاین ادامه زیر بدوزین، یک گل دیگه در اینجا جور کنید. اینی بغندکار در وسط چی کنید، باز یک گل دیگه هم در این زیل چی این دیگه این میرقم جور میه. شما که یک دانه زیر این میرقم که جور آوردین دیگه از بقیش هم سم این میرقم جور میه. خب عزیزای دل، این بود یک نمونه کوک روی جالی که ما امروز بلده شما نوربندا اشتم. امیدوارم که یاد گرفته باشین و این قسمت از زیر میرقم که شما به تصویر میبینید هم خانه بندی شده و هم خانه پوریشه. باز اینی زیلای زیر که شما میرقم به تصویر میبینید فقط خانه بندی شده و خانه بندی شده. شما میتونین تارایش را کم تصویر زوم تر کنیم. شما حتی میتونین که حسابای زیر حساب کتاب کنین و بعد از خیلی راحت موضوع امضی بند کنین و بلده خوب بدوزین. و این یک پچه شلواره دیگه اندازه زین میقصه، اندازه سیبیلیسه دیگه ما این میره مدوزی و شما مگر خوش شما آمد میتونین که بلده خودان خوب بند کنین و بدوزین.